بالاییم، از اینجا پای شاهکارا پیش رو یکی از باچه هاست. وقتی ماه بالاست تو کارگاه باش بابا ما امروز تنهایی آسمون، تو قوانین ماه بمون، هر آینه راز توش خورشید. حتی وقتی خودم و تو تاریکی حس میکنم با چشای بستم میشه خورشید و لمس کرد. رعد و برقی که شنیدم صدای خودم بود، انتهایی پر از نور، ابتدایی پر از شور. فقط پر از پرتوهای رنگی بود و به جز دشت تصور بد هرچی بود و شست. 70 تا آسمون مالای مهتاب داشتم، باید مثل مسیح رو آب دریا راه رفت. پلی که از داره عنکبوت محکم بان که بی‌وزنی میکنه درونتو مضطرب. روبرود پر از معمای هندسی میشه که درونتو میکشه و به زندگی میده. این حس قدرت تیز آب دیده توی کوره خورشید نمیشه دیگه منقرض. حتی با روزه دلفین و تلسمای یهودی و حیله گرگی و افکار دیو مستعد. متحد شو با خودت به هر زمانی میشه رفت، حرف رو به آسمون به هر زبانی میشه زد. توی شهر پر کلاقی دستا رو به آسمون، از طلوع خورشید تا هر قوانی میشه شد. سفید روزگارا اما ما بالاییم، از اینجا پای شاهکارا پیش رو یکی از باچه هاست. وقتی ماه بالاست تو کارگاه باش بابا ما امروز تنهایی آسمون، تو قوانین ماه بمون، هر آینه راز توش خورشید. ما همه پیریم و پا به پای سختی یا خب رفتیم گاهی وقتا مشکل میشه اینجا مثل کوه سنگی. ضربان قلب و زیر فشار قلبیم، عاقبت کارای بد قصاص همین. توی فیلمنامه یه شب گفتیم تو آدم بدی، آینده مهمه دیگه شکست ساعت قدیمی. پرستش خدا واسم یه عشق یعنی زندگی خوب یه چیز مثل کشتی نور. زر در مغزت و بسی و تو دور شدی و این دفعه دور اطراف شهری همه نتو جستی. ده من مثبته پس تو هم بجنگ با مشکل و بخند. منظورم ساعت شنی عمره، تو هم تو فکر مسائل عشقی خودت. اسیری و عنکبوتور تو بسته، پرستش کردن دم از عادت بس. سیاه و سفید روزگارا اما ما بالاییم، از